در روز چهارم فستیوال آزمون جمهوریوی تئاترهای کسبی پرستو 2025 طبق نقشه در ساعت‌های معین با سه تئاتر جمهوری اسپکتاکل‌های خود را پیشنهاد تماشابینان و حکمان گردانیدند. از جمله در صحنه تئاتر دولتی اکادمی دراموی به نام ابوالقاسم لاهوتی، اهل ایجادی تئاتر ولایتی موسیقی مذهبی به نام سیدعلی ولیزاده شهر کلاب نمایش اختر در خطلان زمین را که درباره حیات و فعالیت میر سید علی حمدانی نقل می‌کند منظور دوستداران صنعت تئاتری گردانیدند. اسپکتاکل از روی اثر شادروان سفر محمد ایوبی در تهیه سرکارگردانی تئاتر رحمان علی آدینه‌زاده صحنوی شده است. طول 3 ماه 4 ماه ما مهنت کردیم و روی صحنه آوردیم. خواستیم که یک بار دیگر این عارف پاک را با هواداران و مخلصان صنعت تئاتری پیشکش کنیم که دانند که چنین در تاریخ تاجیکستان ما چنین عارفان پاک گذشتند. باید گفت که تماشابینان پایتخت نخستین شده اسپکتاکل اختر در خطلان زمین را تماشا کردند، زیرا این اثری صحنوی بعد پوره آماده گردیدن و فستیوال آزمون آمده است. اعتراف مرتبه برابری و برادری بشریت، احسان و مروت، نقش علم و معارف و معرفت نوکی اهالی، ترغیب فرهنگ صلح و تحملگرایی، اینچنین خدمت این عالم برجسته در رشد زبان تاجیکی او را مشهور جهان کرده بود. از همین تلاش‌ها و خدمت‌های میر سید علی حمدانی را نمایشنامه اهل ایجادی تئاتر ولایتی موسیقی مذهبی به نام سیدعلی ولیزاده شهر کلاب بازگویی می‌کند.